درگاهست که اندر دهه مادرم غمدار است، از الم سرشار است و نفس در نفسش تنهایی است. شغل هر روزه او رهپایی است. از غم ما و چمن فرزندش که یکی در مسکو دیگران در این شهر، در جوانی چقدر پیر شده است، سخت آشفته و دلگیر شده است. عمری او می گذرد در لب بام پر از پزمانی، در سری کوچه سرگردانی. گاه مجبور به شهرش آرم با عذاب و به تولا زاری. لیک او هر لحظه سیر دنیای کوهستان دارد، میل بر آب و هوای خوش کزدان دارد. از همه می پرسد ده آفتاب و یا برفی و باران باشد؟ خویش و همسایه و کمپیر بدلجون به چی سرسان باشد؟ یاد او می رود اندر کتل و پشته کوه، به ره سیبیده و به پهنای دم مرغک سبز و ساده. گاه میرد به بر تلخک و با کوه و کمر میکند او صحبت. گاه دیگر گل امید ز دامان علفها چیده میرهد از حسرت. روی خود دیده در آینه خاک برکی، روی سجاده سنگی ششته. با قلم سنگ همه نام خودش بنوشته، ز بلندی به زمین کرده نظر. خویش را مالک عالم داند بشکا با همه این فکر و خیال. باج بستاند از اندوه زیاد، قصد گیرد ز غم و غربت و رنج و بیداد. یا ز جام می این خاطره ها گردد شاد، باز با این همه غربت ز دل خاک امید. گل هجران و علم را بکند، جای آن دانه دیدار شناند. به هوس و برای من و فرزندانش به دوشنبه مسکو توشه دیدار کند بفرستد، یا که هنگام بشر آمدنش دست خالی نبیاید از دور. به من و خویش و تبار، به زن و کودک و برنای دیار توشه آرد هر بار. نان گرم گندم از سلام مردم، گاه از چشم دلش می خوانم زین همه عالم خویش. عجبش می آید اشک از چشم ترش می شارد، پنجه دلتنگی می زند پشت درش بی پرسیش بی نیاز و خواهش. تا رباید ز دلش یادش را، بازی با کودکی شادش را. این همه یک طرف و اما داد، ناله در می دهد او با فریاد. گردنت بشکند رنجوری، دستکت بشکند رهدوری.